اولین اسکنر فول بادی در اواخر دهه 1990 توسط سایبرویر ساخته و به طور گسترده به بازار عرضه شد. همچنین این اسکنر در سال 1994 به صنعت سرگرمی و تحقیقات نظامی راه پیدا کرد. این اسکنر از سنسورهای ثابت و لیزر ایمن برای چشم به عنوان منبع نور و از یک سطح دایره‌ای شکل جهت چرخش شخص اسکن شده استفاده می‌کرد. فناوری استفاده شده در این اسکنر گرچه مؤثر بود، اما قابل حمل نبودن و نیز هزینه بالا مانعی برای استفاده گسترده از این اسکنر شد. در نسل اولیه از اسکنرهای بدن به دلیل روش‌های اسکن و سخت افزار موجود در زمینه تحقیقات پوشاک یا مطالعات تنسنجی فعالیت خاصی صورت نگرفت. استفاده اولیه از داده‌های اسکن فقط بر روی اندازه‌گیری‌های خطی استخراج شده از اسکن تمرکز داشت. اسکن سه‌بعدی فول بادی داده‌هایی را برای مطالعات تنسنجی در جمعیت‌های مختلف فراهم می‌کند. این اطلاعات شامل تجزیه و تحلیل شکل بدن بر اساس محیط‌های ساده، استخراج اندازه‌گیری‌ها به عنوان پایه‌ای برای لباس‌های سفارشی و انتخاب اندازه به صورت اتوماتیک میباشد. در همان سالها تلاش‌های اولیه‌ای جهت استفاده بیشتر از اطلاعات به دست آمده از اسکن‌ها وجود داشت. اما در سال 1992 یک مطالعه اولیه صورت گرفت که در آن از سر و کلاهخود پرسنل ارتش اسکن سه‌بعدی گرفته شد و به بررسی اسکن از بدن پرسنل بدون لباس نظامی و نیز ادغام لباس نظامی به بدن فرد به صورت سه‌بعدی نیز پرداخته شد. بیشتر فرم‌های لباس در گذشته به جای اشکال بدن، اشکال لباس را منعکس می‌کرده، اما سبک‌های مدرن منحنی‌های بدن را دنبال می‌کنند. امروزه از اسکن‌های بدن سه‌بعدی نیز در ساخت فرم‌های لباس که دقیقاً از نظر اندازه، شکل ظاهری و وضعیت مدل‌های متناسب برای استفاده در شرکت‌های تولید پوشاک هستند استفاده می‌شود. تمایز اصلی بین اسکنرها را می‌توان به منبع نور یا در بعضی موارد استفاده از طول موج‌های غیرقابل مشاهده دسته‌بندی کرد که با سنسورهای مورد استفاده برای جمع‌آوری داده‌ها تعامل دارند. اسکنرهای لیزری از قدیم به عنوان مرجع در نظر گرفته می‌شدند، اما این اسکنرها دارای نواقصی نیز هستند. سنسورهای لیزری به رنگ حساسیت کمی دارند. به طور مثال رنگ مشکی قابلیت اسکن شدن توسط سنسور لیزری را ندارد. به همین دلیل به نظر می رسد سنسورهایی با قابلیت‌های بیشتر مورد نیاز خواهند بود. اسکنر با نور ساختار یافته. اسکنرهای ساختار یافته بسیار سریعتر از اسکنرهای لیزری است، اما داده‌های اسکنرهای نوری به پردازش بیشتری نیاز دارد. این اسکنرها به طور کلی اسکن‌های بسیار زیادی را انجام می‌دهند و سپس از الگوریتم‌های کامپیوتری برای بهبود سطح اسکن در هنگام ساخت مدل دیجیتالی سه‌بعدی از داده‌های سنسور استفاده می‌کنند. اکثر اسکنرها توانایی استخراج خودکار اندازه‌گیری خطی از اسکن را دارند، اما الگوریتم‌های مورد استفاده توسط شرکت‌های مختلف سازنده اسکنر متفاوت است. اسکنری که بهترین عملکرد را دارد نیز ممکن است بهترین سیستم اندازه‌گیری خودکار را نداشته باشد. اولین قدم برای اندازه‌گیری از طریق اسکن شناسایی نقاط برجسته روی سطح بدن است. این نشانه‌ها توسط متخصصین به خوبی تعریف شده‌اند، اگرچه هر گروه از کاربران اسکنر دارای مجموعه‌های مختلفی از نشانه‌ها و روش‌های متفاوت برای اندازه‌گیری را دارند. از آنجا که تنوع زیادی در اشکال بدن وجود دارد، جایگذاری دستی قابل اعتماد مارکرها بسیار دشوار است. طراحی نرم افزار برای قرار دادن دقیق مارکرها در اسکن بدن حتی دشوارتر است. این امر به طور کلی با برنامه‌نویسی برای جستجوی برخی از مشخصات هندسی روی بدن انجام می شود، اما برنامه‌ریزی برای هر پیکربندی تقریباً غیر ممکن است. مارکرها اغلب توسط متخصصین با لمس کردن قرار می‌گیرند تا برجستگی‌های استخوانی مناسبی که مرکز حرکت مفصل را مشخص می‌کند انتخاب کنند. برای نرم افزار اسکن با سنجیدن مارکرهای مفاصل بر اساس هندسه سطح بدن،
امکان دستیابی به همان سطح دقت و اطمینان وجود ندارد. اما الگوریتم‌های جدید روز به روز در پیدا کردن دقیق نقاط بدن پیشرفته تر می شوند و صحت و دقت آنها بالا می رود. البته اکثر توسعه دهندگان نرم افزارهای اسکنر توضیح می دهند که الگوریتم‌های کامپیوتری همیشه مارکرها را به طور قابل اعتماد قرار نمی دهند. از طرف دیگر، یک اپراتور آموزش دیده اغلب می تواند با بررسی اندازه‌گیری‌های انجام شده در اسکن و در صورت لزوم با بررسی دید بصری قابلیت اطمینان را بهبود بخشد. در قسمت بعدی این ویدئو به بررسی اسکن سه‌بعدی در حرکت می‌پردازیم و نیز تاریخچه اسکنر سه‌بعدی بدن آنیا را با هم مرور می‌کنیم. در آخر پیشبینی از روند توسعه اسکنرهای سه‌بعدی بدن در آینده را خواهیم داشت. از توجه شما متشکریم.